خوش آمدید. بسیار زیاد خوش آمدید به سلسله برنامه آموزشی ما. ما در جامعه همیشه با قشری از مردم، از جوانان روبرو میشیم که در حقیقت آنها مسیر خود را گم کردن. گاهی وقت از بی‌انگیزگی صحبت میکنن، گاهی وقت از بی‌هدف بودن صحبت میکنن، گاهی وقت از نبود انرژی و زحمت و تلاش به خاطر یک آینده بهتر صحبت میکنن. این برنامه، این ویدیو به خاطر ازی آماده شده برای شما تا شما را ما به طرف یک آینده خوبتر و بهتر چه کنیم راهنمایی کنیم. امروزه ما شما یک تعداد بالای صحت سرمایه‌گذاری میکنن، میرن به کلب‌های ورزشی صحتمند میباشند. یک تعداد میرن بالای اقتصاد تمرکز میکنن اما صحت را فراموش میکنن. یک تعداد میان بحث معنویات را بسیار مستحکم و محکم میگیرن اما اقتصاد و علم و دانش را فراموش میکنن. امروز این ویدیو، این برنامه آموزشی بر شما تهیه و ترتیب شده تا شما را در مورد 6 پایه و اساس زندگی در موردش برای شما چه کنیم صحبت کنیم. 6 پایه اساس زندگی کدامات و چقدر در زندگی ما نقش داره و اگر ما بالای این 6 پایه تمرکز کنیم چقدر زندگی ما به کام موفقیت حرکت میکنه و موفق میباشه و اگر ما این 6 پایه را بعدش را فراموش کرده باشیم، تمرکز نکرده باشیم، چقدر به طرف ناکامی چی میکنیم حرکت میکنیم. شاید به شما سوال خلق شده باشه که 6 پایه کدام میباشه. پایه اولی که ما همیشه زیادتر باید در نظر بگیریم و اولویت داره بحث معنویات میباشد. ببینید دوستای عزیز، معنویات چی معنا میده؟ معنویات میتونیم به صورت واضح بگیم ارتباط یک انسان با خالقش میباشه که خداوند میباشه. ما به غیر از خداوند به هیچ کسی ضرورت نداریم که ما رو کمک کنه، راهنمایی کنه یا مسیر خوبتر و بهتر برای ما چی کنه نشان بده. و ما راههای زیادی برای ارتباط با خداوند داریم که یکی از راهها نماز خواندن میباشه، کمک به دیگران میباشه، تلاوت قرآن عزیزشان میباشه. یکی از راههایی است که ما با خداوند چی میکنیم نزدیک میشیم. و اگر ما ارتباط خود را با خالق خود قطع بسازیم، طبعا زندگی ما به چالش میره و به مشکلات میره و به انگیزه و به انرژی و ما حتی دچار و مبتلا به استرس و اضطراب و افسردگی میشیم. پس یکی از پایه های مهم در زندگی ما که میباشه معنویات میباشه، ارتباط یک انسان به خالق میباشه. بحث دومی که بسیار زیاد مهم است، بسیار زیاد ارزش داره دوستای عزیز، صحت میباشه. ببینید دوستای عزیز، تا زمانی که ما صحتمند هستیم ما تمام کارا رو میتونیم درست و خوبی و باید انسان چه کنیم انجام بدیم. اما یک انسانی که صحتمند نیست نمیتونه کارها رو به خوبی و به شکل عالی انجام بده. اگر ما صحتمند نباشیم برای ما موفقیت معنا نداره و اگر ما صحتمند باشیم خود از یک نوع موفقیت میباشه. اما شما متوجه باشین در بحث صحتمندی ما باید چیزهایی که واقعا به صحت ما ضرر میرسان اینا رو به کنار بگذاریم و بالای چیزهایی تمرکز کنیم که روی صحتمندی ما ارزش قائل بشه و برای ما صحتمندی رو چی میکنم دوباره جدیدن و وارد بدن ما میسازه یا صحتمندی رو به طرف ما دوباره چی میکنه سوق میده. و ما میتونیم در این بس صحبت کنیم از ورزش. یکی از بحث‌های بسیار مهم میباشه که ما باید ورزش داشته باشیم. طبعا در بحث‌های بعدی در مورد این صحبت میکنیم که چطور ما یک ورزش خوبتر و بهتر داشته باشیم که در تمام بودهای زندگی ما تاثیرگذار باشه. پس دومین پایه و اساس زندگی ما چی میباشه؟ صحتمندی میباشه. اما پایه سوم و چهار پایه فامیل میباشه. ببینید در حقیقت فامیل ما، پدر و مادر ما دو شخصی هستن یا دو دانه اشخاصی هستن که طبعا در زندگی ما تاثیر مثبت همیشه گذاشتن، بالای ما زحمت کشیدن، تلاش کردن، سرمایه گذاری کردن، شبها و روزها همیشه به فکر و تمرکزشان هوش و حواسشان به این بوده که چطور بالای اولادهای خود ما چی کنیم سرمایه گذاری کنیم، حتی از خوراک خود، از پوشاک خود، حتی از تمام وجه زندگی خود کنار گذاشتن و آمدن تمام سرمایه و زندگی وقت خود را، انرژی خود را، جوانی خود را بالای اطفال چی کردن سرمایه گذاری کردن. پس پایه دوم زندگی چی میباشه؟ فامیل میباشه که طبعا ما باید بالای آنها سرمایه گذاری کنیم، به فکرشان باشیم و تا زمانی که دو چتر مهم زندگی بالای سر ما است ما از دو چتر به خوبی و به سودمندی چی کنیم استفاده کنیم و بتونیم ارزش این دو چتر در زندگی رو چی کنیم بدانیم. اما پایه بعدی که بسیار بسیار مهم میباشه بحث علم و دانش میباشه. ببینید دوستای عزیز، ما الحمدلله مسلمان هستیم و در قرآن عزیزشان قرآن با کلمه اقرا آغاز شده، یعنی بخوان، یعنی که تشویق انسان به طرف علم و دانش، تشویق انسان به طرف دانایی، تشویق انسان به طرف آموزش. به خاطر که ما هر قدر که بیاموزیم بازم برای آموزش جای زیاد است
و ظرفیت ما پر نمیشه که بگیم تعداد باشه انسان مکتب را خلاص میکنه یا دانشگاه را خلاص میکنه. ولی ما پانتون را خواندیم، مکتب را خواندیم، برای ما کافی میباشه. اما نه، تاکید ما این است که بالای شما این است که زیادتر و بهتر و خوبتر روی موارد آموزشی کار کنین که روی بود اخلاقی شما، بود حرفه‌ای شما، بود تکنیکی شما چقدر تاثیرگذار و مفید باشه و راهها و مسیرهایی را از طریق علم و دانش شما پیدا کنین که بالای زندگی شما تاثیرگذار و تاثیر مثبت بگذاره. و همیشه با خواندن چند کتاب پانتون و چند چپتر پانتون، چند کتاب مکتب به این اکتفا نکنین که علم و دانش همه قدر است و مدار بسنده میباشه و هر قدر که ما به طرف علم و دانش حرکت کنیم طبعا زندگی ما به طرف خوبی ها و سعادتمندی چی میکنن؟ حرکت میکنن. این بود چهارم از اساس و پایه های زندگی. در بود پنجم ما میخوایم شما را به طرف اجتماعیات حرکت بدیم. ببینید انسان یک موجود اجتماعی میباشه و طبعا انسان به یک انسان دیگر ضرورتمند است و ما باید در بود اجتماعیات بسیار زیاد هوشیار باشیم، بیدار باشیم، با اقشار و اشخاصی در جامعه ارتباط برقرار کنیم آنها بالای شخصیت ما، بالای آینده ما شما تاثیر مثبت و مؤثر بگذارند. به این دلیل توصیه ما است که در بحث اجتماعیات زیادتر مراقب دوستا و رفیقایتان باشین که همراهشان رفت آمد میکنین. در بسیاری از کتاب‌های مشهور گفته اگر ما با 5 نفر ثروتمند قدم بزنیم و همراهشان همراه باشیم طبعا 6 نفر شما میباشین. اگر ما با 5 نفر انسان‌های بعد و مدل جامعه همگام و همقدم باشین طبعا 6 نفر ما میباشیم. اما در بحث اجتماعی متوجه باشین با اشخاصی روابط داشته باشین که بالای زندگی شما تاثیر مثبت بگذاره و روابط خوبتر و بهتر با اینها ایجاد کنیم تا بتونیم سودمند و موثرتر باشیم. اما بود اخیر که بسیار زیاد مهم میباشه و بعضی از مردم ما تمرکز بالای بود اخیر ندارن، بود اقتصاد میباشه که ما اگر بخوایم اقتصاد را واضح بسازیم میتونیم به ساده با یک کلمه ساده بسازیم و بر شما ساده‌تر و معین‌تر مشخص بسازیم. پول میباشد. ببینیم دوستان عزیز امروزه انسان ها مجبور شدن از اینکه راه‌های خوب و مثبت و موثر را پیدا نتونسته به راه‌های منفی و کج و میتونیم بگوییم که منفی و کج و به طور مثال متضاد جامعه چی کنن حرکت کنن و به دنبال پول باشن که میتونیم بگیم قاچاقبر هستن و مواد مخدر و امثال از یا. اما خداوند به صورت واضح و مشخص راه‌های بسیار خوب و منطقی و شرعی را در اختیار مردم گذاشته، در اختیار مخلوقات خود گذاشته که از این راه‌ها مستفید شوند به اقتصاد کلی، به اقتصادی که ما بتونیم در زندگی ما تاثیرگذار و مثبت باشه چی کنه بنفرد. پس ببینید دوستان عزیز پول بسیار زیاد در جامعه مهم میباشه. یک تعداد دوستان که میگن پول شرکت دست میباشه طبعا دیدگاه و ایده شخصیشان میباشه. اما من مطمئن هستم نبودی از این باعث میشه که یک جامعه به طرف فلاکت یا به طرف منفیگرایی یا به طرف میتونیم بگیم عدم انکشاف چی کنه حرکت کنه. پس تا بر فعلا که این 6 مورد یکی از 6 مورد اساس و یا میتونیم بگیم پایه های زندگی بر شما تشکیل کنه. من مطمئن هستم در بعضی پایه و اساس زندگی شما غفلت کردین، تمرکز بالای 6 مورد نداشتین، بعضی موارد را فراموش کردین، بعضی موارد زیادتر تمرکز کردین، بعضی موارد از پیش رفته و بعضی موارد شاید براتون گفتم میتونه فراموش شده. اما به خاطر داشتن یک زندگی سعادتمند و به خاطر داشتن یک زندگی فوق العاده ما نیاز است که بالای 6 پایه همزمان چی کنیم؟ تمرکز کنیم و تلاش کنیم و زحمت بکشیم و برنامه‌ریزی داشته باشیم. در بحث‌های بعدی ما در مورد هر کدام یک خوبتر و بهتر صحبت میکنیم که چگونه میتونیم که این 6 پایه زندگی را قوی‌تر، مستحکم‌تر، بهتر، موثرتر و به وجه اصلش چه کنیم تمرکز داشته باشیم. ما میتونیم بسیار اگر ساده ای را بسازیم زندگی مثل یک موتری است که 6 تایر داره. طبعا اگر یک تایر پنچر باشه طبعا بالای دیگر تایرها و بالای ماشین و بالای تمام زندگی چی میکنه تاثیرگذار میباشه. اما اگر 6 تایر ما تمرکز داشته باشیم مسئلهش کار کنیم و برنامه داشته باشیم در جریان روز بالای آنها، بالای ظرفیت آنها، بالای رشد آنها تمرکز و کار کنیم طبعا تاثیرگذار و مثبت و موثر و مفید میباشه. بنابراین صحبت ما به اینجا به پایان میرسد و ما امیدوار هستم شما به این کسایی که میخواین در آینده یک آینده خوبتر و بهتر و روشنتر و موثرتر و مفیدتر برای خودتان و برای جامعهتان داشته باشین متوجه این 6 اساس و یا 6 پایه زندگی باشین و تمامش همزمان بتونین در زندگی چی کنین تطبیق کنین. سلامت و بخیر و با عافیت باشین تا ویدیوی بعدی شما رو به خداوند یکتا بسپارم.